الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الذي امرنا بالمحاسبة والاحتياط ليوم الدين الذي كرم بني آدم بالتقوى واليقين. الصلاة والسلام على اشرف خلقه ونور عرشه مولانا ومقتدانا ابو القاسم مصطفی محمد صلی الله علیه و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین الهداة المهدیین و علی صحبه المکرمین. اما بعد، یا عباد الله، اوصیکم و نفسی به تقوی الله. بندگان شایسته خدای متعال، خواهران و برادران نمازگزار، در قدم نخست نفس خودم را و همه شما عزیزان و بزرگواران را به تقوا، تدین، پرهیزگاری، انجام واجبات و ترک محرمات دعوت و سفارش میکنم که حقیقتا تنها راه نجات، تنها عامل سعادت و خوشبختی انسان در گرو رعایت تقوای الهی است. تقوا معیار ارزش و برتری انسان هاست. هر که ملبس به لباس تقواست ارزشمند و دارای جایگاه ویژه انسانی است. خدای متعال به همه ما ملکه پرهیزگاری عنایت بفرماید. استفاده بردیم از بیانات ارزشمند حجج اسلامی که قبل از حقیر افاده دادن، جناب آقای زاهدی، جناب آقای خالقی، کمال استفاده را بردیم. در خطبه اول بحث را آغاز کردیم پیرامون اوصاف متقین از دیدگاه مولا الموحدین آقا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام. حضرت امام وقتی از آقا امیر المؤمنین از اوصاف متقین سؤال کرد، امام تساقل کرد. در هفته قبل خدمت شما عرض کردم که چرا امام فوراً جواب نداد، وصف را عنوانی که آقای امام به این نکته اشاره کرده است با همه جزئیاتش توضیح داده شد. بعد امام شروع کرد، فرمود که فالمتقون فیها اهل الفضائل. انسانهای متقی اهل فضیلت هم، اهل درجه هم. شما نگاه کنین واژه متقی را در اول بحث اشاره کردیم، دیگه دوباره تکرار نمی کنیم. دو تا کلمه در اینجا وجود دارد. امام می فرماید فالمتقون فیها اهل الفضائل. یک کلمه اهل، دوم کلمه فضائل است. ما از نظر الفاظ عربی یک آل داریم، یک اهل داریم. وقتی درباره آل و اهل کسانی که اهل دقتن صحبت میکنن، آل به اندک مناسبت گفته میشه. مثلا ما در تعبیرات داریم
آل ابی سفیان یک اندک مناسبتی، یک اندک ارتباطی با آنها داشته باشد آل گفته میشه. اما وقت بحث اهل مطرح میشه، اهل به معنای فرو رفته مطرح میشه، به معنای فراگیر مطرح میشه. وقتی میگه که اهل فضائل متقین، نمیگه آل فضائل، اهل فضائل اهلیت دارن. خوب توجه کنین، هر نکته‌ای را که آقا امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام و السلام مطرح میکند، یک ویژگی برای متقین است، رمز داره. هر نکته مولا امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب، مثلا شما میگین فلانی اهل علم، اهل دانش، اهل سواد، به این آقایی که فرو رفته در علم، آگاهی داره، دانش داره، سواد داره، اهل علم میگین. وقتی میگی این آقا مثلا اهلیتش را دارد، پس از اینجا شما نگاه کنین به نزدیکان رسول الله، به کسانی که ارتباط عمیق داره با پیامبر، موجود نازنین علی ابن ابی طالب، فاطمه زهرا، حسن و حسین، چی میگه؟ اهل بیت رسول الله، آنهایی که وجودش خیلی مرتبط با وجود رسول الله، فرو رفته است در وجود نازنین پیامبر. خاصیتی که در وجود نازنین رسول الله وجود دارد، همین خاصیت در اهل بیت وجود دارد. پس اینجا فرق و تفاوت وجود دارد بین آل و اهل، تفاوت وجود دارد. آل با اندک مناسبت اطلاق میشه، ان اندک مناسبت و ارتباطی باشه آل گفته میشه، اما اهل یک ارتباط عمیق و ویژه فراگیر باید باشد که اهل گفته شود. پس اینجا امیرالمؤمنین میفرماید فالمتقون فیها اهل الفضائل، اینها اهل فضائلن، فضیلت تمام وجود اینها را فرا گرفته است، چشم چشم با فضیلت است، گوش گوش با فضیلت است، زبان زبان با فضیلت است، دست با فضیلت دارد، تمام وجودش را فضائل گرفته است. حالا واژه‌ای به نام فضائل جمع فضیلت است. فضیلت و رذیلت در مقابل هم مطرح میشه. فضائل به چی گفته میشه؟ به چیزی که انسانها را بالا میبرد، رشد میدهد، ویژگی نیکو برای انسان مطرح میشه، این را میگه فضائل. برعکسش رذائل است. ما یکی فضائل اخلاقی داریم، یکی رذائل اخلاقی. رذیله به کلمه، به عنوانی، به صفتی گفته می شود که انسان را پایین می آورد، انسان را به زیر می کشد، شخصیت انسان را رگدمال می کند. مثلا میگیم دروغ رذائل اخلاقی است. انسان دروغگو شخصیتش پایین می آید، به زیر کشیده می شه، شخصیتش از بین می ره. مثلا شجاعت فضائل اخلاقی است، انسان را بالا میبرد. ایثار کرامت فضائل اخلاقی است، انسان را رشد میدهد. پس اینجاست که آقا امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام میفرماید فالمؤمنون فی فالمتقون فی اهل الفضائل، متقین کسانی است که اهل فضیلتن، یعنی فرو رفته در فضیلت است. عواملی که انسان را رشد می‌دهد دارای این عوامل است.
خاصیتی دارد که روز به روز آن به آن لحظه به لحظه ترقی می کند و بالا می رود. حالا چون حضرت امام سوال کرده بود که به گونه باید اوصاف متقین را به ما مطرح کنی یا امیرالمؤمنین، مثل اینی که من ایشان را ببینم، مشاهده کنم، آقا امیرالمؤمنین از اینجا شروع می کند، اولین ویژگی انسان متقی را مطرح می کند. توجه لازم است که ما هم عمیقاً به این اوصاف توجه کنیم که چقدر دارای این اوصافیم. فرمود منطقهم صواب، اولین ویژگی اهل تقوا را آقا امیرالمؤمنین مطرح کرد، صدا زد، گفت وقت اینها لب باز میکنن، سخن میگوین، نطق دارن، کلام دارن، بیان دارن، منطقش ثواب است. ثواب به صاد به معنای حق. شما نگاه کنین اینجاست که اولین ویژگی و خاصیت انسان متقی را زبانش مطرح می کند، نطق و سخنش و بیانش مطرح می کند. در این باب دیگه سخن فراوان است و حقیرم می خواهم کم کم شروع کنیم، به هر جایی که رسیدیم چون هوا هم گرم است بیشتر مزاحم نشوم. انشاءالله ادامه بحث در هفته های بعدی اگر خدای توفیق داد در خدمت شما نمازگزاران بزرگوار بودم ادامهش را مطرح می کنم. شما نگاه کنین سخن گفتن، بیان، نطق یکی از نعمتهای مهم الهی در زندگی انسان هاست. شاید به اندازه همین صحبتی که ما داریم و سخنی که میگوییم نعمت مهم در زندگی به این اندازه شاید کمتر داشته باشیم. من نمیگم نداریم، شاید کمتر داشته باشیم. در روابط اجتماعی آنچه که بزرگان بررسی کردن، 50% از مشکلات زندگی انسان توسط زبان حل میشه. زبان در زندگی انسان تأثیر عجیبی دارد، خاصیت عجیبی دارد، از یک جایگاه بسیار بلند و رفیع و ویژه برای انسانها برخوردار است و مطرح است. پس به همان اندازه که زبان اهمیت دارد، ارزش دارد، کاربرد دارد، ثمردهی دارد، به همان اندازه آفت هم دارد. شما نگاه کنین هر عنوانی که برای انسان مطرح می شود به هر اندازه که برای انسان ارزش داشته باشد به همان اندازه آفت هم دارد. خب پس زبان گفتن نعمتی است که شاید ما به اندازه زبان نعمت مهم در زندگی نداشته باشیم، شاید گفتم، اما به همان اندازه آفت هم دارد. لذا باید مراقب زبان باشیم، چگونه ما باید سخن میگوییم، چگونه باید حرف بزنیم. انشاءالله روی اینه که زبان چه اثر دارد، فواید زبان، اهمیت زبان، مسئولیت زبان، آفات زبان، اینها همه بحثی است که باید یک یک مطرح شود. اولین نکتهش را امروز مطرح میکنم، اهمیت زبان در زندگی انسان ها. زبان آنچنان جایگاه دارد در زندگی انسان که از پیامبر بزرگوار اسلام وقت سوال شد یا رسول الله ما در زندگی چرا باید مواظبت کنیم؟ ما در زندگی من مراقب چی باید باشیم؟ 3 مرتبه پیامبر جواب داد، گفت آقا میخواهی در زندگی مراقب باشی، مراقب زبان باش، مواظب زبان باش، زبان را باید کنترل کنی. مثلا یک اولاد وقتی می آید پدر مشوره می گیرد،
یک شاگرد میخواهد استاد مشوره بگیرد، استاد چرا مواظبت کنم؟ یک تجار میخواهد از همدیگه مشوره بگیرد، چرا مراقبت کنم؟ هرچی که دارای اهمیت و ارزش است او را توصیه میکند که مراقب باش. اینجا پیامبر بزرگوار اسلام وقتی به عنوان سوال از ایشان مطرح میشه صدا میزند ای انسان، اگر میخواهی در زندگی چیز را جدی مراقبت کنی باید زبانت را مراقب باشی، باید زبانت را مواظب باشی. زبان از نظر بزرگان جرم کوچکی است که در اعضای بدن انسان وجود دارد، فواید بسیار ارزشمند و از آن طرف جرم بسیار سنگینی دارد. توجه کردین که بزرگان چگونه مطرح میکند؟ من دو سه نکته فقط امی اول آفات زبان را اشاره میکنم تا اینی که بعد برسیم به فواید زبان. شما نگاه کنین، پیامبر بزرگوار اسلام توصیه کرد، گفت شما باید مراقب زبانتان باشید. زبان خیلی برای انسان اثرم دارد، خیلی برای انسان آفتم دارد. اولین نکته‌ای که در باب زبان مطرح است این است که آفت زبان آفت عمومی، همگانی در همه جا و برای همه کس مطرح است. این اولین نکته را توجه کردین، یعنی آفتی که وقتی برای زبان مطرح میشه برای همه مطرح است. ما نگوییم من پیرمردم آفت زبان ندارم، فلانی بگه خانمم من آفت زبان ندارم، فلانی بگه دانشجویم من آفت زبان ندارم. آفت زبان برای همه مطرح است، در همه جا هم مطرح است، در همه مکان ها، در همه زمان ها مطرح است. در هر زمانی میشد زبانت آفت داشته باشه، در هر جایی میته، در خانه خدا نشسته ای، در مسجد نشسته ای، اما یک وقت زبان با غیبت و دروغ باز میکنی. شما نگاه کنین، در هیچ زمانی اگر مراقب نباشیم یک وقت دچار مشکل میشیم توسط زبان. پس این گونه عمومیت که برای همه، در همه زمان، در همه مکان، تحت هر شرایطی، این آفت برای عنوان به نام زبان مطرح است. این اولین نکته. دوم، بعضی از گناهان است که در زندگی هزینه دارد، مثلا قمار هزینه دارد، بعضی از گناهان دیگر هزینه می خواهد، اما گناه زبان هزینه ندارد. فورا در یک جای نشسته ای زبان حرکت می دهی، حرفی از دهنت بیرون میشه که آتش روشن میکند، حرفی از دهنت بیرون میشه که آبروی انسان مسلمان میبری، که آبرو خطرناکتر از خون انسان مسلمانه. حرفی میگی که نسبت به یک مجموعه و قوم توهین میشه، فردا آفت کلامی از این حرفت به سر جامعه و ملت می آید. پس اینا نگاه کنیم، این هزینه هم نداره، پولم نمی خواهد، سرمایه هم نمی خواهد، امکانات هم نمی خواهد. پس لذاست که پیامبر بزرگوار اسلام میگه اگر در زندگی می خواهی مراقب باشی خواهر و برادر، زبان را باید مراقب باشی، نطق را باید مواظبت کنی. بزرگان این گونه تعبیر میکنند، میگه اول باید فکر کنی بعد باید سخن بگویی، پیامت صحبتت را باید متوجه باشی، پیامت حرفت را باید متوجه باشی، همه نکاتش را باید دقت کنی، بعد از او باید سخن بگویی. سومین نکته‌ای که در باب گناه زبان مطرح است، مثلا
شما نگاه کنین، بعضی از گناهان در توان هر کس نیست، هر کس نمیتواند کار را انجام بدهد. بعضی از گناهان اشاره کردم که هزینه داره، مصرف داره، مال میخواهد، اما بعضی از گناهان در توان هر کس نیست. مثلا رشوه، حالا هر کس میتواند رشوه بگیرد؟ باید یک کاری حکومتی باشد، بتواند یک موقعیت داشته باشد. هر کس که نمیتواند رشوه بگیرد. مثلا ربا حرام است، این نکته را خیلی باید جدی بگیریم. در تمام رساله ها و توضیح المسائلی که فقها مطرح کرده، مسائل حلال و حرام و مستحب و مکروه و مباح را مطرح کرده، اما در همه رساله ها نگاه کنین، در دو جا، در دو مورد است که این نکته را فقها اشاره می کند. یکی ثواب را اشاره می کند، یکی گناه را اشاره می کند. وقتی در باب نماز جماعت می رسد، همه مراجع تقلید این نکته روایی را می نویسد، میگه اگر عدد مأمومین نماز جماعت به 10 برسد، ثواب این نماز جماعت را اگر تمام انس و جن نویسنده شود، تمام آب دریاها رنگ شود، تمام اشجار و درختان قلم شود، ثواب یک رکعت نماز را نمیتواند بنویسد، نماز جماعت را. و در باب گناهان وقتی میرسد، میگه یک درهم اگر کسی ربا بخورد، سود، سودی که حرامه به معنای ربا از نظر شرعی، یک درهم اگر کسی ربا بخورد، گناهش برابر است العیاذ بالله با زنای محارم. اینجایش را باید خوب دقت کنیم، توجه داشته باشیم. معامله حلال و حرام این گونه در زندگی اثر دارد. خیلی این مسئله مبتلا به هم هست. اینجای قضیه را همه ما مسلمان ها باید توجه داشته باشیم. گفتم ربا حرامه، اما در توان هر کس نیست. کسی پول داشته باشد ربا باید بخورد، اما هر کسی نمیتواند ربا یا مثلا ظلم، اذیت، آزار، اتلاف حق مردم در سطح کلان و وسیعش، باید یک جایگاه حکومتی و قدرت و منصب برایت تعریف شود که از ظلم و ناروایی نسبت به دیگران صورت بگیرد. اما گناه زبان نه هزینه می خواهد، نه موقعیت می خواهد، نه مقام می خواهد، نه پول می خواهد، هیچ عنوان دیگه مطرح نیست. اگر انسانی زبانش را مراقبت نکند، دهقان باشه میشه با زبانش گناه کند، چوپان باشه میشه با زبانش گناه کند، محصل و متعلم باشه با زبانش آفت میتوانه ایجاد کنه، عالم و متعلم باشه مشکل برای زبان ایجاد میشه، پیرمرد باشه، پیرزن باشه، خواهر باشه، برادر باشه، هر کسی باشه مسئول نیست از گناه و آفت زبان. لذا زبان این گونه خطرناک است برای انسان و از آن طرف آثار عجیبی دارد که آقا امیرالمؤمنین اولین وصفی که برای انسان متقی مطرح می کند، صدایش بلند میشه منطقهم ثواب. اولین خاصیت انسان متقی را حضرت امیرالمؤمنین مطرح می کند، متقی کسی است که وقت سخن می گوید به حق سخن می گوید، سخنش حق است، سخنی است که آتش روشن نمی کند، سخن خیر میگه، سخن صلاح میگه، سخنی که در سخن اثر مثبت وجود دارد، این سخن از زبان متقی بیرون میشه. پس آفات سخنم عجیب است، فواید سخن و کلامم از نظر دینی عجیب است. لذا این باب مطالب زیادی
زیادی میخواهد که انشاءالله ادامه بحثم را در هفته های آینده اگر خدا توفیق داد در خدمت شما بودم مطرح کنم. آقا امیرالمؤمنین شروع کرد گفت اولین خاصیت انسان متقی همین است که سخن گفتنش به حق و ثواب است. پس ما شاگرد امیرالمؤمنینیم، در کلاس درس امیرالمؤمنینیم، عاشق امیرالمؤمنینیم، پیرو دلداده امیرالمؤمنینیم. آقا امیرالمؤمنین را این حرف را به همه ما مطرح میکند، میگه شما اگر اهل تقوا این، اگر تقوا در نماز جمعه مطرح میشه، اگر تقوا برای مدیر مطرح میشه، اگر تقوا برای کارگر مطرح میشه، فضائل تقوا اینجاست که اولین خاصیت متقین است که به حق سخن میگوید، سخنش را مواظب و مراقب است، زبانش در اختیارش، در اختیار فکر و اندیشه‌اش هست. پس ما این نکته را دقت کنیم، حرف نگوییم که فردا دچار مشکل شویم، حرف نگوییم که آفت برای زندگی خود ما یا خانواده ما یا محله ما ایجاد شود. لذا باید مواظب زبان باشیم، با یک حرف خیلی از آفتهای جدی در زندگی انسانها ایجاد میشه. همین نکته هم از باب حرف مطرح است که وقت امام سجاد از مسافرت دوری کوفه و شام و کربلا برگشت، سوال کردن یبن رسول الله میدانیم این مسافرت خیلی سخت و سنگین بود، خیلی از عزیزانت را جدا شدین، بدنها را پاره پاره دیدین، اما کجای قضیه بر شما سخت گذشت؟ کجای این مسافرت برای شما سنگین تمام شد؟ امام سه مرتبه با او صدای حزینی که از آقا شنیده شد صدا زد وای شام، وای شام، وای شام، سه مرتبه این جمله را مطرح کرد. سؤال ایجاد شد یبن رسول الله، آنچه که ما شنیدیم قضایای مشکل برای شما در کربلا ایجاد شد، سر ابی عبدالله را در کربلا بریدن، بدنها در کربلا پاره پاره شدن، آنچه ما شنیدیم مشکلات جدی برای شما در کربلا ایجاد شد، اما شما با حسرت از شام صدا می زنید، با حسرت از شام سخن می گویید. صدای امام سجاد بلند شد، گفت ما را در کربلا با شمشیر اذیت کردن، در شام با زبان اذیت کردن، به ما توهین کردن، ما را تحقیر کردن، دشنام دادن، ناسزا گفتن، حرف بد را در شام شنیدیم. شما نگاه کنین این اثر کلامه، این اثر سخن گفتنه، سخن گفتن این گونه اثر دارد، هم در جهت مثبت هم در جهت منفی. لذا آقا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام می فرماید منطقهم ثواب، اولین وصف متقی که ادامه بحث انشاءالله بماند، سخن گفتنش سخن به حق است، هر جایی می خواهد سخن بگوید به حق سخن می گوید. این نکته برای ما دارای اهمیت و ارزش خاص است. همه ما از امی لحظه نماز جمعه هر وقت پای صحبت حاضر میشیم، باید یک نکته و یک حرف باید در ذهن ما بماند، هر جایی که ما میخواهیم سخن بگوییم اول مراقب باشیم که نشود این صحبت ما آفت دنیایی یا آفت اخروی داشته باشد. حداقل اگر نمیتوانیم کاری به نفع دیگران انجام بدهیم، سکوت کنیم که زبان ما آفت برای دیگران و خود ما ایجاد نکند. خدای متعال انشاءالله بیان ما را، نطق ما را، زبان ما را، زبان اهل تقوا سخن حق قرار بدهد. اعوذ
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.